سلام، امروز اومدم با طرز تهیه رول مرغ. این رول مرغ اگه سایز کوچیک درست کنیم به عنوان کاناپه مرغ یا همون فینگرفود مرغ هم میتونید برای یه میز مزه یا دور همیاتون استفاده کنید. خیلی راحت، مواد اولیه‌اش هم بسیار در دسترسه. قبل از شروع ممنون میشم همین الان این ویدیوی منو لایک کنید که بعداً فراموش نکنید کانال منو اگه سابسکرایب ندارین دکمه قرمز رو بزنید، زنگوله کنارش هم بزنید، تو کامنت هم برای من قلبای خوش رنگ بذارید، مخصوصا قلب قرمز. خب بریم با هم دیگه درست کنیم. خیلی راحت و سریعه و جون میده برای مهمونی و دوره همی. به همین راحتی رول مرغ ما آماده است برای مهمونی‌ها دور همیا. ممنون میشم ویدیو منو لایک کنید و کانال من سابسکرایب کنید. درست کنید و نوش جان.